داداش من یه لحظه رومی، تو برو تو ماشین، ما میاییم. بگی بشین. میشینم. نبینم گریه کنی ها، نبینم. برو خودتو شک کن از دست اون آدمای عوضی خلاص شدی. تو عقل نداری؟ اگه من نبودم الان ازدواج میکردی؟ این چیزا رو بکن ببینم. آله، لازم نیست ناراحت بشی، باشه؟ پیش میاد دیگه. اون اصلا لیاقت تو رو نداشت دختر. تو بالاخره تمام شد. خوبی؟ بهتری؟ خیلی خوب، من میرم بیرون یه سر گوشی آب بدم. وقتی خواستگارا دخترتو قبول نکردن چقدر ناراحت شده بودی؟ الانم حاله من بدنام شد. فردا همسایه ها بپرسن چی جواب بدم من؟ چرا باید جواب بدی مامان؟ آره الان همینو بگو. وقتی من گفتم که این آدما مناسب ما نیستن، هیچ کی به حرفم پس چیزی اهمیت نداد. مامان بزرگ کاملا درست میگه. من که تعجب میکنم شما چطور تونستین همچین آدمایی رو مناسب حاله بدونی؟ اینجا بشین حمزه، کنار من بشین. منم یه شونه میخوام که روش به خاطر غمام خیلی خوب مادر بزرگ، کنم. گریه نکنین. انداختیمشون بیرون دیگه. چه نیازی بود قهرمان بازی در بیاری؟ ما اینجا بودیم دیگه، خودمون میتونستیم مدیریت کنیم. مامان اینو قهرمان بازی نمیگن، با غیرتی میگن. این چطور جرأت میکنه؟ دیدین چه حرفایی داشت در مورد حاله میزد؟ حمزه داره درست میگه اصلا داشت. آی حاله بیچاره من. آخه چرا گریه میکنی؟ الان دوباره حالتون بد میشه. بس دیگه تموم شد. پسرم بیشتر از این دیگه حالم بد نمیشه. همه چی تموم شده رفت. مامان دیدن این چیزا چرا نمردم من؟ مامان بزرگ پاشیم بریم داخل. بیاین من میبرمتون. بریم. برگشتین. آفرین. بلنشین. میریم تو اتاقتون. بریم از این طرف. گریه نکنید. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.